نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا وشفيعنا وحبيبنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أمن خلق السماوات والأرض وأنزل لكم من السماء ماء فأنبتنا به حدائق ذات بهجة ما كان لكم أن تنبتوا شجرها أإله مع الله تعالى في شأن حبيبه مخبرا وآمرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما عاشق نبوت آن که خدا را نشناسد بیمار نباشد که دوا را نشناسد عالم همه از نور خدا هست منور یاران چه کنم هیچ کسان را نشناسد چون ظاهر و باطن همه از نور خدا شد یاران چه کنم هیچ کسان را نشناسد در خلق جهان سیرت انسان چو نباشد هر کس که بود کور خدا را نشناسد صوفی تو اگر واقف اسرار خدایی بگریز از آن کس که خدا را نشناسد بلغ العلا بکماله کشف الدجا بجماله حسنت جمیع خصاله صلوا علیه و آله صلوات و سلام به نام خداوند جان آفرین حکیم سخن در زبان آفرین خداوند بخشنده دستگیر کریم خطا بخش و پوزش پذیر لطیف کرم گستر کارساز که دارای خلق است و دانای راز مهیا کن روزی مار و مور اگر چند بی دست و پایند و زور السلام علیکم جمیعا و رحمت الله و برکاته حضرت بلال حبشی یکی از اصحاب بزرگوار رسول خدا می فرماید طبق روال شبهای گذشته برای ترین انداختن اذان فجر بر فضای ملکوتی مدینه منوره روانه مسجد النبی شدم به مجرد این که پا در مسجد رسول خدا گذاشتم دیدم که فردی سر بر سجاده گذاشته و میگرید در تاریکی شب متوجه این فرد و این شخص نشدم نزدیک و نزدیکتر رفتم صدای آه و ناله او بر فراز مسجد بالا می رفت هنگامی که چراغ و فانوس را روشن کردم دیدم که حضرت رسول خدا فخر موجودات سر را به سجده گذاشته و گریه می کند سوال کردم یا رسول الله
قربان شما بشم. علت گریه شما چیست؟ چرا در این نیمه شب شما رو در مسجد تک و تنها با حالت گریان میبینم؟ گفت ای بلال، دیشب آیه‌ای بر من نازل شده است که اگر امتیان من اون آیه را تلاوت بکنن ولی به معنی و مفهوم او توجه نکنن، همه اونها هلاک خواهند شد. لذا ای بلال، اون آیه من رو، این انگیزه رو بر من به وجود آورد که من رسول الله از زمان نزول این آیه خواب از چشمان من پرواز کرده و به سراغ رسول الله نمیاد و محمد را شبانه از خانه بیرون و روانه مسجد کرده است و از اول شب و ابتدای شب تا به الان سر رو به سجده گذاشتم و هنوز بر نداشتم. ای بلال، اون آیه رو بشنو و به تمام امت برسان. ان فی خلق السماوات والارض واختلاف الليل والنهار لآیات لأولی الالباب، که در خلقت آسمان و زمین و در پیدایش شب و روز و این همه موجودات، همه دلائل واضح برای وجود ذات مبارک الله است و کسی حق انکار ندارد. لذا مسلمانان، شما اگر میخواد خداوند متعال رو بشناسید، باید در آلای خدا، در نعمات خدا، در آفریده های خداوند متعال تفکر و تدبر و تعمق بکنید. لذا برادران عزیز، از زمانی که اون حدیث رو من تلاوت کردم، خودم حالت عجیب من دستاد که خدایا، شاید بارها شد این آیه رو تلاوت کردم، شاید بسیاری از مؤمنین بودن این آیه رو تلاوت کردن، ولی که از اون جایی که این حدیث به چشمشون نخورده پا در وادی هلاکت گذاشتن. لذا پروردگارا، من خودم را موظف میدونم تا در وهله اول خودم رو وادار به تفکر در این آیه و سپس تمامی سامعین شنوندگان عزیز و مختدیان و نمازگزاران محترم رو که بیاییم در این آیه کریم تفکر بکنیم. برادران، این آیه انسان رو به خدا معرفی میکند و خدا رو به انسان. امروز بیاییم ایمان تقلیدی رو بذاریم کنار. ای کسی که 60-70 سال، 20 سال، 40 سال از عمرت رو با لا اله الا الله تقلیدی گذراندی و نماز تقلیدی خواندی و عبادتی که سرشتش با عادت بود انجام دادی، امروز بذاریم کنار. گرچه که ایمان تقلیدی هم قابل قبول هست، ولی ایمان تحقیقی خدا من متعال از ما میخواد خدا رو بشناسیم، به طریق شناخت با خداوند متعال راز و نیاز بکنیم. خدا را چگونه بشناسیم؟ خدا را از نعمتهای خدا، رسول معظم اسلام در تحت همین آیه می فرماید تفکروا فی آلاء الله ولا تفکروا فی ذات الله. اگر شما میخوای خدا را بشناسید، در نعمات خدا تفکر بکنید، نه در ذات خدا. چرا؟ چون که عقل شما منحصره، عقل شما محدوده، فکر شما در چارچوبی است که اگر پا رو فراتر بگذاره پودر میشه، به آسمان میره. در ذات خدا تفکر کردن احمقانه است. چرا؟ چون که نمیدانیم از کل خداوند متعال، همه قد میدانیم که وحده لا شریک الا هو. من عرف نفسه فقد عرف ربه. حضرت علی کرم الله وجهه میفرماید هر کس که خودشو شناخت خداشو میشناسه. ما هنوز خود ما رو نشناختیم که خدامونو بشناسیم. بیاییم امروز درس خودشناسی را که سرانجامش خداشناسی است بیاموزیم. صلوات اگر رای نهد بفرمایید. آیه که خدمت شما تلاوت کردم، امن خلق السماوات والارض، ابتدای روز 20، امن خلق السماوات والارض. آیا با خودتون سوال کردید که چه کسی خالق آسمان ها و زمین؟ چه کسی همه آسمان را، 7 وقت آسمان را و 7 وقت زمین را، که ما فقط در گوشه ای و 1/4 یا 1/3 بالاخره کره زمین که خشکی هست، بقیهش همه آب هست، ما داریم درش زندگی میکنیم و شاید 1/1000 قطعات زمین رو هم ندیدیم.
آیا در این زمین فکر کردیم؟ در خلقت زمین فکر کردیم؟ در خلقت آسمان فکر کردیم که خداوند متعال چگونه این ها رو خلق کرده؟ ابتدای سخنم بگم، غربیان، دانشمندان غربی و شرقی، کسانی که در عرصه علم و صنعت و تکنولوژی و پیشرفت به حد نهایی رسیدن و قله‌های شامخ علم و صنعت و تکنولوژی رو طی کردن، آیا هنوز قدرت پیدا کردن که نه تنها تمام زمین را بلکه یک مشت خاک بیافرینند؟ الله اکبر، یک مشت خاک با اون ماهیت اصلی خاک، که خاک دارای چه ویژگی هایی است؟ تمامی گیاهان، تمامی لاله ها، تمامی گل ها و غنچه ها همه از یک خاک می رویند. حضرت اقبال لاهوری چه می فرماید در همین مورد؟ می فرماید دلا رمز حیات از غنچه آموز، دلا رمز حیات از غنچه آموز، دلا رمز حیات از غنچه دریاب، که حقیقت در مجازش بی حجاب است، ز خاک تیره می روید ولیکن. سبحان الله، همه اینا از یک خاک تیره در میان، چه ذاتی است؟ ز خاک تیره می روید ولیکن نگاهش بر شعاع آفتاب است. لذا می فرماید که امن خلق السماوات والارض، نگاه بکنید این آسمان با این عظمت رو که ما یک سقف رو بدون ستون نمی تونیم نگه داریم، این سقف مسجد که مترش از صد متر هم نمی گذرد پنج تا ستون خورده، ولی آسمان را بی ستون دارد نگاه. این آسمان با این عظمت را بدون به کار بردن یک ستون، این آسمان آسمان های با این عظمت را، نه یک آسمان رو خلق السما که میفرماید که سبع سماوات انطباقا، در مورد آسمان ها میفرماید آسمان ها هفت طبق هستند. لذا اگر همه قدرت های نظامی، انتظامی، سیاسی، اقتصادی، اجتماعی، علمی همه جمع بشن، میتونن قطع زمین رو خلق بکنن و بیافرینن؟ نه خیر. ولی پروردگار عالم این زمین رو در اختیار من و شما قرار داده، این زمین را نچنان جلال الارض بساطا زمین رو فرض قرار داد. اگر زمین رو مانع آب قرار میداد شما نمیتوانستید روش را برید، و اگر چنان سخت قرار میداد مثل سنگ باز هم نمیتوانستید راه برید. قربان جلال و قدرت خدا، ای خالقی که خدایی را سزایی و ای احدی که در ذات و صفات بی همتایی، به عزت و جلال خود و به عظمت و جمال خود که دل ما را صفای خود ده و قلب ما را ضیای خود ده و ما را هم ده کهان به و مگذار ما را بکه امه، یا رب دل ما را تو به رحمت جان ده، درد همه را به صابری درمان ده. این بنده نداند که چه می باید خواست، داننده توی هر آن چه خواهی آن ده. این زمین رو خدا در خلقه در اختیار من و شما قرار داده. در احادیث میخوانیم که الله عزوجلال هنگامی که زمین رو خلق کرد و انسان رو خواست بر روی زمین بیافریند، زمین زاری کرد که خدایا موجودی که بر روم گناه بکنه من طاقت معصیت رو ندارم، ازم نساز. زاری میکرد، پروردگارم گفت نه، بندگان نماز خوان روز دار عبادت گذار بر روی تو قدم میگذارن. و چند نفر دیگر رو صرف نظر بکن. میفرماید رسول خدا زمانی که هر انسانی در گوشه و اقصا نقاط زمین دست به معصیت و گناه بزند، زمین به خودش میلرزد، میگه خدایا اجازه بدین انسان از خدا بیخبر رو ببلم، فرش ببرم، قورتش بدم، برای همیشه به درک واصل بکنم. پروردگار الان بگی یا عرض اصبری، ای زمین صبر بکن، استقامت بکن، دندون رو جگر بذار، به ولایی که من تو رو خلق کردم روزی خواهد آمد که خداوند متعال به تو زبان گویا خواهد داد و از اون چی که بر روی تو انجام داده اونجا شکایت خواهی کرد.
برادران عزیز، ابر و باد و خاک و آتش زندان، با من و تو مرده، با حق زندان، آب و خاک و باد و آتش بندان، با من و تو مرده، با حق زندان، اینها همه با خدای متعال زندان. چه می فرماید؟ جمله ذرات عالم در نهان با تو می گویند روزان و شبان. همه ی ذرات عالم دارن با تو صحبت میکنن. چی میگن؟ ما سمیعیم و بصیریم و خوشیم. ما گوش شنوا داریم، ما چشم بینا داریم، ما خوشیم. ما سمیعیم و بصیریم و خوشیم، با شما نامحرمان ما ناخوشیم. با شما ما ناخوشیم. چرا؟ چون شما سوی جمادی می روید، محرم جان جمادان کی شویم؟ شما به سوی عالم اجسام میرید، هر چیز رو از جسم میبینید، ولی چون که شما از خدا غافلید، با ما بیگانه اید، نامحرمید. همه اینها برای ما درس. برادران عزیز، خداوند متعال هر در اختیار ما قرار داده تا خوب از اینها استفاده بکنیم. ابر و باد و مه و خورشید و فلک در کارن تا تو نانی به کفاری و به غفلت نخوری. الله اکبر. همه از بحر تو سرگشته و فرمان بردار، شرط انصاف نباشد که تو فرمان نبری. همه اینها رو پروردگار الان در خدمت تو خلق کرده. خورشید طلوع میکنه به خاطر تو. لولا کلما خلقت الارض افلاک. مسلمان را همین عرفان و ادراک که در خود فاش بیند رمز لولاک. لولا کلما خلقت الافلاک. اگر تو انسان نمی بودی، من آفرینش رو خلق نمی کردم. این ابر، باد، ما، خورشید، زمین، آسمان، همه در کارن، در فعالیتن تا تو نانی به کفاری و به غفلت نخوری. همه از بحر تو سرگشته و فرمان بردار، همه حیران و سرگردان به خاطر تو. ای مسلمان، شرط انصاف نباشد که تو فرمان نبری. این بی‌انصافیست، این قساوت قلبه، این جسارت و گستاخیست که انسان از زمین خدا بخوره و بر روی زمین خدا گناه بکنه. اما خلق السماوات والارض، اگر بخوام انسان فقط یک نعمت زمین رو مورد مطالعه و بررسی و تحقیق قرار بده، ان فی خلق السماوات والارض، در خلقت آسمان و زمین آیاتی است. کلی سخنرانی و کتاب و اثر تقریرات خواهد شد. ولیکن میفرماید که اندکی با تو بگفتم، غم دل ترسیدم که دل آزرده شوی. ورده سخن بسیار است. کمی با تو بگم که نگی زیاد نماز رو طولانی شد. ورده سخن در این مورد، در این وادی، در این بوستان گل رسول الله بسیار زیاد است. صلوات بر روی نبی فرمایید. اما خلق السماوات والارض، چه کسی از آسمان و زمین رو خلق کرد؟ و انزل لكم من السماء ماء، و از آسمان آب، با این بالاخره ظرافت، با این بالاخره شفافیت، با این صافی، با این گوارایی، چه کسی این رو آورد پایین؟ آیا ابرها؟ نه خیر. قرآن عظیم الشان در بسیاری از آیات میفرماید که ما آیا باران را انتم انزلتموه من المزن ام نحن المنزلون، آیا شما این باران را از آسمان میدید یا ما؟ چرا نیاوردن؟ چرا نمیتونن بیارن؟ چرا هر زمانی که اراده میکنه خداوند متعال تحتی آب رو، چرا دانشمندان نمیتونن دوتا ابر رو به هم متصل بکنن و بارون بیاد؟ همه میگن ابر بیاد بارون میاد. نه، خداوند متعال بدون ابر هم قادر بیاره، ولی این قانون خداست. صحابه در روز جمعه میاد در مسجد النبی رسول الله، شکایت از قحطی و گرسنگی میکنه. حدیث رو بارها شنیدید، رسول معظم اسلام رو منبر نشسته و صحابه قسم یاد میکنه در آسمان خبری از ابر نیست. میفرماید یا غیاث المستغیثین اغثنا، پروردگارا اللهم انزل علینا الغیث والمطر، خدایا رحمات بارانی و آسمانی خودت را نازل بکن. ناگهان ابرها ظاهر میشن از مسجد النبی بیرون نمیان که باران شدید میاد. یک هفته کامل باران میاد، نزدیک مدینه رو به آب برداره
جمعه گذشته میان میگه یا رسول الله حرکت زروع و سمار تمامی کش زراعت ها از بین رفت، یا رسول الله دعا بکن. پیامبر خدا اللهم حوالینا یا لا اله خدای ابرها رو ببر دور بر مدینه، شهر مدینه رو خالی بگذار. به مجرد دعای رسول الله ابرها شگاف پیدا کردن رفتن. ابر در قدرت الله، باران در قدرت الله، باریدن در قدرت الله، قد سالی در قدرت الله. من عرف نفسه فقط عرف ربه. اینها رو بشناسیم و یقین بکنیم تا خدا رو بشناسیم. سلام علیکم رایان دو فرمان. فانبتنا به حدائق ذات بهجه، توسط این باران از این گل و از این زمین گیاهان دارای رونق، زیبایی، خوشی، گلها و غنچه های بسیار زیبا و با طرافت رو آفریدی. سبحان الله، دلا رمز حیات از غنچه دریافت. بیا غنچه رو نگاه بکن، همه از این خاکن. چه گلهایی، چه غنچه هایی، چه گیاهانی، چه درختانی. سبحان الله، انسان وقتی تفکر میکنه واقعا مغز انسان پودر میشه در واقع و دود میکشه. خدایا این همه مخلوقات تو هست در واقع و غیر از ذات متعال تو هیچ کسی دیگر نخواهد تمارز این کار رو بکنه. لذا به قول حضرت سعدی علیه السلام میفرماد که هر گل و برگی که هست یاد خدا میکند، هر گل و برگی که هست یاد خدا میکند، بلبل قمری چو خان یاد خداوندگار، برگ درختان سبز در نظر هوشیار، هر ورقش دفتری است معرفت کردگار. هر برگی که از زمین میروید، هر گیاهی که از زمین روید، وحده لا شریک له گوید. پناه بلندی و پستی تویی، همه نیستن آنچه هستی تویی. واقعا برای انسان هوشیار هر برگ درخت خودش دفتر معرفت خداوند متعاله. وقتی انسان به یک درخت خرما دیدید توجه میکنید، 3 متر چوب خشک میره آسمونا، 3 متر چوب خشک. بعد از 3 متر 4 متر نگاه میکنید انسان خرما با رنگ های زرد، قرمز، سیاه، نیلگون و رنگ های مختلف با مزه و طعم های مختلف. این آب رو چه کسی اونجا برده؟ این رنگ رو چه کسی اونجا برده؟ این مزه رو چه کسی با شیرینی و شکر رو اونجا پاشونده؟ آیا دانشمندان آمدن از هوا با هواپیما شکر پاشوندن روی اونها؟ نه. هنگامی که در انار انسان توجه میکنه، صد دانه یاقوت دسته به دسته با نظم و ترتیب یک جا نشسته. انسان این نظم و ترتیب را که بنده‌ها و معماران نمیتونن بچینن، قلب سفیدی روی انار میاد اینها تا نظم و نظامشون برهم نخوره. دانشمندان، پزشکان، کسانی که در این فن و در این عرصه پیشروی کردن میگن اون قلب سفید که دیدید برگه سفید رنگی رو میان دانه های انار هست، خداوند متعال اون رو قرار داده تا از فاسد شدن انار جلوگیری بکنه. و اگر اون قلب سفید نباشه، انار از یک روز به 2 روز نمیتونه صبر بکنه. و در خوردن همون قلب سفید 1000 حکمت وجود داره. قلب سفیدی در سینه آن، یا قوتها را پیچیده با هم با پوشش نرم. پروردگارم، اینها رو میخورید، تفکر رو میکنید، اگر همون لحظه به زبان در بیاد که خالق من خداست، منو در اختیار تو قرار داده، آیا میدونید که تو را در اختیار خودش قرار داده؟ چه جواب میدید؟ میگیم نه، ما در اختیار ماشینیم و کاروبار و زمغازه و تجارت و صدارت، کشاورزی و کشت، و شبان روز 5 وقت نماز هر ساعتی و هر وقت نمازی 10 دقیقه هم نمیتونیم فارغ بکنیم. چقدر بی‌انصاف. از نعمتهای خدا استفاده و اینقدر ناشکری و ناسپاسی، چون که نشناختیم خدا رو، چون که با خداوند متعال آشنایی نداریم. عظمت خداوند متعال از دلها رفته متاسفانه. لذا میفرماید که فانبتنا بی حدائق ذات بهجه، انواع و اقسام گیاهان، درختان، جمادات، نباتات، همه اینها، هر گیاهی با رنگ و طعم خاصی، هر گیاهی با کیفیت خاصی، هر گیاهی با شکل خاصی، که ما 1000 اونها رو هم ندیدیم. 1000 گیاهان رو، هر گیاه رو متوجه میکنیم گیاه چی است، دارای چه ویژگی است، دارای چه صفاتی است. وقتی میرن پزشک که بالاخره گیاهی متوجه میشه که این گیاه دارای چه ویتامین ها و دارای چه خاصیت هایی است. بله، و انبتنا بهی
حدائق ذات بهجت ما کان لکم انتم بتو شجرها. شما نمیتونید بدوست بکنید، میتونید اعلاه مع الله. خدا در پایان آیه میگه آیا با این خدا کسی دیگه اون هست؟ آیا ذات دیگر هم میتونه این قدرت ها رو به نمایش بگذاره؟ بل هم قوم یعدلون. نه، ولیکن این هایی که ناسپاسن، این هایی کفر میکنن، قومی هستن که از حدود خدا تجاوز میکنن. امن جعل الارض قلالا و جعل خلالها انهارا. آیا چه کسیست که زمین رو با توجه به این کروی شکل هست، بیضی شکل هست، به شکل تخم مرغ هست، چه کسیست که اون را به صورت بالاخره شکلی مستقر قرار داد که انسان روش قدم بگذاره؟ و جعل خلالها انهارا، و در وسط این زمین و در گوش گوشه این زمین جویبارهای قرار داد که هر جوی از جویبارهای زمین به منزله رگی از رگهای خون بدن است، که اگر رگی از رگهای خون بدن انسان بخشکه اون قسمت از بدن فلج میشه. قطعا هر جوی از جویبارهای هر نقطه از زمین بخشکه اون قطعه زمین فلج و پشمرده خواهد شد. این جویبارها را چه کسی روان کرده؟ خداوند متعال برای احیا کردن زمین. و جعل خلالها انهارا و جعل لها رواسی. اینا هر کدوم خودش گفتن بحث های گسترده داره. کوه ها را قرار داد. چرا؟ سبحان الله. بل جبال